درود و سلام دارم خدمت بینندگان عزیز هر جایی که هستید. سپاسگزارم از تلویزیون ایرانیان کانادا که این فرصت رو در اختیار من میذارن برای تحلیل اخبار ایران و جهان تا اونجا که به ایران مربوط میشه. سپاسم از جناب مهندس فرزاد در اتاق فرمان هست که منو راهنمایی میکنن، کمک میکنن برای بهبود این برنامه. قبل از اینکه به استودیو برم و مهمان عزیزمون رو امروز معرفی بکنم، یک پیشگفتار مثل سابق داشتیم که دارم که خدمتون عرض میکنم. یک حادثه ناگواری داشتیم ما در کشور فرانسه. یکی از هموطنان ما که مقیم فرانسه هست در اونجا خودکشی کرد. حالا عکس این هموطن رو با هم دیگه میبینیم و بعد راجبش صحبت میکنم. December 27, while the world is drowning in the comfort and the media blackout during the holiday season, Mohammad Moradi, a 38-year-old Iranian student in Lyon, France, ended his life by drowning. این یه ویدیو برای خودکشی من. من قراره وقتی که شما این ویدیو رو میبینید درون این رودخانه غرق شده باشم. بله، متاسفانه این هموطن ما آقای مرادی برای اینکه توجه جهانیان رو متوجه بکنه از مشکلاتی که هموطنان ما در داخل ایران دارن دست به خودکشی زد. محمد مرادی 38 سال فقط داشت. ازدواج کرده بود و در لیون فرانسه زندگی میکرد. با باعث بسیار بسیار تأسف هست که جناب مرادی این کار رو کردن. در همین رابطه یک عکس دیگه هم با هم میبینیم که میخوام مقایسه بکنم. و این خانوم دکتر هما دارابی، روانپزشک و استاد دانشگاه که در اسفند 72 یک مقدار بنزین روی خودش در میدان تجریش ریخت و آتش زد به خودش و خودش رو آتش زد و در بخت تماشاگران متاسفانه سوخت و زمانی که این کار کرد حجابش رو برداشت و زنده باد آزادی گفت و مرگ بر جمهوری اسلامی گفت. این نزدیک میشه گفت نزدیک 50 سال پیشه، 72، بله حدودا 50 سال پیشه و ما چنین افرادی رو در کشورمون داشتیم و داریم که برای آزادی جان خودشون رو فدا کردن. حالا در یک فرصت دیگه اگر امروز فرصت شد راجع به اینکه چرا رژیم جمهوری اسلامی دوام نخواهد داشت، ولی امیدوارم که فرصت داشته باشیم. ولی قبل از اینکه موضوع بیشتر ادامه پیدا بکنه میخوام برم به استودیو و به مهمان عزیزمون خوش آمد بگم. درود بر شما، سلام به شما جناب رامین جوبین، خوش آمدید. سلام و درود بر شما و بینندگان گرامیتون. بله، من بسیار خوشحالم که جناب جوبینو که از ونکوور کانادا از بی سی به ما پیوستند در خدمتشون هستم و ازشون خواهش کردم که امروز در این برنامه شرکت بکنن. جناب جوبین، برای آشنایی بیشتر هموطنانمون در کانادا و جاهای دیگه که این برنامه رو میبینن، خودتون رو خواهش میکنم تا اونجا که مقدوره احساس میکنید معرفی بکنید که بینندگان با شما آشنا بشن. بله، من 7 ساله که وکیل رسمی در استان بریتیش کلمبیا کانادا هستم و وکیل رسمی دادگستری کانادا هستم. قبل از اون فعالیت‌های سیاسی متعددی و فعالیت حقوق بشری مختلفی می کردم، هم مخصوصا مربوط به ایران و یه سری کارهایی در محله خودم انجام می دادم و
و بعد بعد دیگه رفتم سر وکالتم و همون 7 سال پیش وارد این عرصه شدم رسما. بله، خیلی ممنون از اینکه معرفی کردیم. البته با تمام تجربیاتی که داریم بسیار جوان هستین جناب شوبی، این یک کامپلیمنت هست. در هر صورت من دعوت من از جناب ژوبین بیشتر به خاطر فعالیت‌های مربوط میشه به مطالبی که اخیراً بسیار پر سر صدا بوده. یکی موضوع پولشویی که از به صورت غیرقانونی وارد کانادا میشه. دوم کسانی که با رژیم همکاری کردند در این 40 و چند سال گذشته و جناب ژوبین و همکارانشون در کانادا و تا اونجا که اطلاع دارم همکاری میکنن با دیگر دوست همکارانشون در آمریکا برای شناسایی این افراد و معرفی این افراد به قسمت‌های امنیتی کشور و سران کشور که اکنون در این چند مدت اخیر بسیار دولت لیبرال ترودو بسیار همکاری‌هایی رو شروع کرده برای شناسایی و جوایزی هم و بودجه هایی هم برای این موضوع تعیین کرده. میخواستم که شما راجع به این موضوع مدار بینندگان ما رو آشنا بکنید و بگین که شما چی کار میکنید، شما و همکارانتون چی کار میکنید، که بعد سوالاتی که من دارم از شما بکنم. بفرمایید. خواهش میکنم. بله، کمتر از یک ماه قبل از کمتر از یک ماه گذشته بود از انقلابی که در ایران شروع شد با قتل مهسا امینی. یعنی کمتر از یک ماه بعد از اون اتفاق من همراه با چند تا فعال سیاسی و چند تا وکیل اعلام کردم که ما میتونیم گزارشات مردمی رو به طور محرمانه دریافت بکنیم در مورد عوامل وابسته به جمهوری اسلامی در کانادا و چندین قسمت تقسیم میشن این آدم ها. یکی از چیزهایی که دنبالش هستیم کسانی که وابستگی مشخصی دارند با هر کدوم از ارگانهای جمهوری اسلامی، خب مخصوصا سپاه و ارگانهای زیر سپاه، ولی خب ما خودمون رو محدود نکردیم تو این گزارشات که فقط وابستگان سپاه رو با ما معرفی بکنید که در کانادا هستن. به غیر از این، خب وابستگان خانوادگی عوامل جمهوری اسلامی هم خیلی گزارش دریافت میکنیم و اینها نزدیک به 300 نفر الان، البته این 300 نفر بیشتر به 500 نفر نزدیک تره، به خاطر اینکه چند نفر زیر یک کیس قرار دادیم فعلا. مثلا یکی هست که هیچ کس نمیدونه سپاهیه، ما اطلاعات گرفتیم که سپاهیه و با پسر یکی از آخونده در کانادا بیزنس داره. خب اون پسر اون آخونده یک کیس جدا نیست، اینا یک کیسن فعلا تا اینکه شاید بعدا تبدیل بشن به دو کیس. منظور اینه که زیاده، خیلی تعداد گزارشاتی که دریافت میکنیم زیاده، تو هزارهاست و تعداد اسامی داره برای 500 نفره و تعداد کیسایی که ما به عنوان یک گروه تشکیل دادیم داره برای 300 تاست. و ایده این بود که خب مردم در حال شناسایی این افراد هستن و جو یه جوریه که کسانی که به اصطلاح سیاسی نبودند حاضرن که همکاران خودشون رو حتی لو بدن یا یه سری اطلاعاتی به ما بدن که قبلا هیچ کس نمیدونست و عمومی نبود. مثلا یه سری کیس های عمومی که وجود داره، خب ما هم اونا رو، پرونده هاشون رو داریم، داریم روشون کار میکنیم، داریم تحقیق میکنیم، میخوایم به همون
مقامات مختلفی کارهای مالی و غیرشون رو افشا بکنیم و حتی شاید به عموم این رو افشا بکنیم، ولی تعداد زیادی از کیسایی رو ما دریافت میکنیم که هیچ کس در موردشون خبری نداره. و دلیل این که ما اینو تشکیل گروه رو تشکیل دادیم، چون وکیل هستیم، گفتیم که مردم ممکنه که از این فرصت استفاده بکنن و یه گزارش محرمانه به ما بدن، ولی من نمیتونم بدون اجازه گزارش دهنده بیام بگم خودش کیه. اون حتی اون عوامل جمهوری اسلامی را هم همیشه نمیتونم به عموم بدم، باید راستی آزمایی بشه و بعضی موقع به طور محرمانه گزارش میشه به مرزبان و به پلیس. به مرزبان میشه محرمانه گزارش کرد چیزی رو، فقط چیزایی که سند قوی داره باید بفرستیم و گزارش دهنده متاسفانه باید حاضر باشه تا حدودی هویت خودش رو نشون بده. و خب خیلی ها در این قسمت حاضر نبودن که شهادت عینی بدن، ولی مهم اینه که ما خودمون راستی آزمایی بکنیم این کیس ها رو، و اگه پلیس هم نتونست ما یه اقداماتی انجام بدیم، از جمله درخواست از دولت کانادا برای تغییر قانون. ما چند تا کیس داریم که طرف که از عوامل جمهوری اسلامیه، یک فعال سیاسی تو کانادا رو به داخل ایران و به روابطشون داخل ایران گزارش کردن و حتی تهدیدهایی داخل ایران علیه خانواده اون فعال سیاسی مثلا شده و حتی دستگیری هم بوده، ما حداقل یه مورد داریم. و اینها رفتار تروریستی جمهوری اسلامیه، ولی به خاطر ضعفایی توی قانون کانادا این آدما ممکنه دستگیر نشن و بعضیاشون هم ممکنه بتونن در کانادا اقامت بگیرن، شهروندی بگیرن، ولی ما میخوایم که نشون بدیم ضعفای قانون رو که دولت کانادا باید این جور حرکات رو جدی بگیره، یه جوری اینا رو توی زیر قالب تروریسم یا یه قانون دیگه جنایی قرار بده و رسیدگی های جدی بکنه. و همین، یعنی این نقش ما اینه که چون محرمانه هست گزارشات زیادی رو دریافت میکنیم که مردم ازش خبر ندارن تو کانادا، بعد نهایتا یه آماری میدیم به عموم به مردم کانادایی، بهشون میگیم که 300 400 500 نفر هستن، ایجاد ناامنی، این ناامنی ایجاد میکنن، حالا چه از حضورشون، صرفا از حضورشون میتونن ناامنی ایجاد بکنن، از رفتار تهدیدآمیز میتونن ناامنی ایجاد بکنن، و پولشویی، اختلاس، فرار از ایران یا اصلا همکاری با ایران، حتی اونایی که اختلاس کردن از ایران فرار کردن با توی ایران روابط خیلی قوی دارند. هنوز توی تحقیقات ما اونایی که فرزن فراری از ایران اتفاقا فراری نیستن و در ایران روابطی دارن و کارهایی دارن انجام میدن. پس اینها، ما اینا رو هم چیزهایی که همه میدونن رو بیشتر عمیق‌تر تحقیق میکنیم، هم چیزهایی که نمیدونن رو آمار میگیریم و میخوایم مردم کانادا بدونن که این ناامنی ها، این جنایت ها و جنایتکارانی که در کانادا هستن طور محدودی میشه جلوشون رو گرفت، ولی یه تغییراتی در قانون لازم خواهد شد و ممکنه که دولت ترودو از پسش بر نیاد. در حال حاضر ممکنه که با همکاری با حزب کنسرواتیو بتونن یه طرح قوی تری رو تصویب بکنن که با این ناامنی، این ناامنی رو از بین ببرن. این قابل قبول نیست که کانادا ناامن باشه به خاطر عوامل جمهوری اسلامی. نهایتا میخوان که مردم کانادا هم از تغییر رژیم در ایران حمایت کنن، ولی خب تا نبینن که به زندگی خودشون ربط داره ممکنه هیچ وقت حمایت نکنن. پس ما داریم یه پلی رو ایجاد میکنیم در افکار عمومی بین مردم ایران و مردم کانادا. جناب شما چند تا موضوع مهمی رو مطرح کردین. یکی راجع به تغییر قانون صحبت کردین و گفتین که ممکنه از عهده
حکومت لیبرال بر نیاد و نیاز به کمک به اپوزیسیون، گروه حزب اپوزیسیون کانسرواتیو باشه. چگونه این کار میشه انجام داد و چه کمکی ما میتونیم انجام بدیم که شما به این تغییر قانون دسترسی، یعنی زودتر انجام بشه؟ چه کار باید کرد به نظر شما؟ خب اونجوری که به نظر میاد دولت ترودو متوجه این شد، یعنی دولت لیبرالی که در فعلا در رأس کار هست، متوجه این موضوع شد که باید یک سیاست مشخصی رو اعلام بکنه علیه عوامل جمهوری اسلامی. و خب یه سری حرفای سمبولیکی زدن و یه آدمای خاصی رو تحریم کردن و یه ارگانهای خاصی رو از دید مهاجرت تحریم کردن، یعنی اینکه یکی که تو لیست تحریم باشه یا تو ارگانهای عضو یکی از ارگانهای تحریم شده باشه، خب یا میتونیم قبل از اینکه اون شخص شهروند بشه خارجش بکنیم، هم اینکه یا میتونیم جلوی ورودشون رو بگیریم، که البته به این سادگی ها نیست دیگه. یکی که عضو بسیجه که همه نمیدونن عضو بسیجه، کارت بسیجش رو که به همه نشون نداده، اعلام نکرده که من عضو بسیج دانشگاه بودم. و خب اون سند نهایتا ممکنه سند کم بیاد برای اینکه این آدم ها اخراج بشن. و مهمتر از اون اینه که ناامنی رو اصلا نادیده گرفتن. ناامنی که در کانادا وجود داره الان کاملا نادیده گرفته شده. یعنی خب میخوایم ناامنی رو بیشتر نکنیم، خب یه کارایی کردن که ناامنی بیشتر نشه، ولی باز اونم کافی نخواهد بود، چون آدمایی که تحریم نمیشن هم دارن میان وارد، میتونن وارد کانادا بشن و اونا هم توی نهادهای سرکوبگر تحریم نشده ممکنه بوده باشن، ممکنه همکاریایی کرده باشن و همچنان دارن همکاری میکنن و ثابت کردنش ممکنه دشوار باشه که این آدم سرکوبگر و یا عضو ارگانی که سرکوبگر هست. خب برای اینکه امنیت کانادا ایجاد بشه، طرح کنسرواتیو ها اینه که باید توی سپاه پاسداران توی لیست جنایی تروریستی قرار بگیره و این مانند طالبان قرار گرفته، در حالی که سپاه به اصطلاح تروریست‌تر از طالبانه. یک دستی در کشورهای زیادی داره در سطح بین الملل عملیات تروریستی بیشتری کرده و قدرت بیشتری داره در سطح بین الملل. در کانادا مثلا خب طالبان زیاد امنیتی رو ناامنی ایجاد نکرده آنچنان در کانادا، ولی سپاه پاسداران کرده. خب این یه طرحیه. حالا بین اینکه من هیچ کاری نمی کنم مثلا برای ایجاد امنیت که در حال حاضر کاری که کردن بیشتر اینه که خیلی بدتر نشه در کانادا، خب بدتر خواهد شد، خیلی بدتر نشه، این اقدامی که شده. بعد اقدام کنسرواتیو هم دیگه کاملا روی اینه که به هر حال باعث خواهد شد که هر نوع همکاری با سپاه پاسداران، همکاری مالی، واقعا جلوی اونها میتونه گرفته بشه. یعنی یک سیستم جدیدی میاد سر کار و کسایی که با سپاه پاسداران حتی همکاری های مالی میکنن میتونن و شهروند کانادا هستن، که گفتیم شهروند کانادا رو نمیتونیم اخراج بکنیم متاسفانه. خب پس ناامنی هایی که وجود داشته در گذشته رو هم رسیدگی میکنه کسایی که و حتی ممکنه کسایی بترسن که بیان در شبکه‌های اجتماعی گلدوربازی‌هایی که می‌کنن در طرفداری از سپاه پاسداران یا نمی‌دونم خامنه‌ای یا جمهوری اسلامی هوادار اینا هستن، هم جلوی اینها هم ممکنه تعدادی گرفته بشه، چون این آدم‌ها هواداران سپاه هستن یا حداقل خودشون رو به این شکل نشون میدن. خب جلوی اونا رو چجوری میشه گرفت؟ خب با همین طرح تروریسم میشه جلوی اینجور قلدری هایی که تو اینترنت هست و توی خیابون های کانادا هست که میگن یکی میگه من
سپاه پدرتو در میاره، مثلا دیگه نمیتونه به اون راحتی اینو بگه، میتونه اون آدم تحقیق بشه چون داره طرفداری میکنه از یک گروه تروریستی و در حال حاضر میتونه طرفداری رو بکنه و هیچ مشکلی نخواهد داشت. حالا بین این دو تا طرح هیچ کاری ما نمی کنیم تا اینکه هر کسی یه ذره هم همکاری بکنه میتونیم تحقیقش بکنیم. بین اینا هم چندین طرح هست، مگنیستی اکت هست که مربوط میشه به اموال اموالی که میشه به جمهوری اسلامی نسبت داد و خیلی طرحایی هست بین این دوتا که حالا ما تحقیقمون تموم بشه، حداقل یه مرحله دیگه تموم بشه، میتونیم یه طرحی را هم در نظر بگیریم و پیشنهاد بکنیم، ولی هنوز ما نمیتونیم یه طرح مشخص خودمون با آماری که ما داریم، هنوز در حال راستی آزمایی هست این برنامه و خیلی از کیس ها خب کمبود نیرو داریم، خب 300 تا کیس باید هر کدوم عمیقا تحقیق بشن، 3 تا وکیل هستیم، چند تا دانشجو و چند تا داوطلب رو هم 20 نفر هستیم باز و هیچ بودجه هم نداریم، هیچ پولی نداریم، همه باید از زندگی شخصیمون و زندگی کاریمون بگذاریم، باید از پولای خودمون بذاریم توی این قضیه و فشار هم خب رو ما هم زیاده، ولی داره به حالت سیستماتیک انجام میشه و خیلی مهمه که ما این کار رو انجام بدیم، بخاطر اینکه در حال حاضر کسانی که وکیل نیستن و دارن افشاگری میکنن متاسفانه همشون در حال یعنی شکایت شده علیه اونها، بعضیشون دستگیر شدن توسط پلیس کانادا، بعضیاشون یه وکیلی بهشون نامه داده گفته که شما داری ما رو آزار اذیت میکنی یا داری تخریب شخصیتی ناجا میکنی، مثلا من از عوامل جمهوری اسلامی نیستم، شما گفتی من هستم، حالا من دارم تو رو میبرم دادگاه. از این مسائل الان پر شده، هر کسی که تو ویدیو درست کرده و اینها در واقع الان نشانه گرفتند اینجور آدم ها رو متاسفانه و تهدیدهای قانونی دارن میکنن علیه همین افشاگرها، مانند تهدید پلیس رفته سراغ اینجور آدم ها، وکیل رفته سراغ اینجور آدم ها، پر از تهدید دستگیری و ما داریم سعی میکنیم که یه کاری بکنیم که در حال قانونمندانه به اصطلاح افشاگری ها انجام بشه و جدیتر بگیرن، دولت کانادا جدیتر بگیره و اینجور مسائل و مردم کانادا هم جدیتر بگیرن. اگه من دستگیر بشم فردا و به عنوان یکی از افشاگرها دستگیر بشم یا توی دادگاه مشخص بشه که من دروغ گفتم راجع به یه نفری، خب این به ضرر انقلاب مردم ایرانه، به ضرر این پروژه، این که مردم کانادا ناامنی ها رو جدی بگیرن، خود ما نشیم عوامل ناامنی در کانادا به اصطلاح. بله جناب جوبین، من خیلی حالا این صحبت هایی که شما کردین خیلی سوال هایی برای من پیش آورد، بنابراین میخواستم خواهش کنم که اگر ممکنه پاسخ ها رو کوتاه بدید که به تمام این برسید. خیلی سریع میخواستم سوال بکنم، آقای سردار طلایی که حتما در جریانش هستین، آیا ایشون به نظر شما زمانی که اپلیکیشن پر کرده درست پر کرده، گفته من سردار طلایی رئیس سابق پلیس تهران بودم، یا اینکه فیک به قول معروف با آیدی خیلی جداگانه ای اومده و از به اصطلاح از تور سیکیوریتی امنیت کانادا گذشته؟ این اگر سریع بگی من در این مورد بازم سوال هم دارم که از شما سوال بکنم. هر کدومشون میتونست خیلی راحت با کرکبازی وارد بشه، میتونستم خیلی راحت با کرکبازی وارد نشه، راستش رو بگه و دولت کانادا بیاد بگه ایشون، ما هیچ سندی نداریم که ایشون از سرکوبگران توی ایرانه و چیزی، استدلالی که به کار برده میشده خیلی و هنوزم من میبینم اینه که یه ارگانی اگر یه قسمتی از کارش تروریسمه یا سرکوبه یا نقض حقوق بشره ولی یه قسمت دیگه کارش موجهه، مانند پلیس، یعنی پلیس یک نقش به اصطلاح موجهی
داره از دید دولت کانادا، به این خاطر نمیتونن اونو تحریم بکنن، ولی جدیدن اونو تحریمش کردن. ولی ممکنه که خود دولت کانادا هیچ اشکالی در این آدم نمیدیده، یا ممکنه که با کلک بوده باشه. هر دو راه متاسفانه هنوز که هنوز اشکال ایجاد کرده. سوال فنی این که اگر کسی در اپلیکیشنش فرم ورودیش دروغ گفته باشه، آیا این باعث میشه که پی آرش، یعنی پرمننت رزیدنسیش، و یا حتی اگر که شما گفتین که اگر کسی سیتیزن بشه مشکلی که بخوان یا اصلا محاله که بخوان اخراجش بکنن، آیا یک پروویژن، یک قوانینی هست که کسی که در اپلیکیشن دروغ گفته باشه بتونه که کاز باشه، علت باشه برای بیرون کردنش؟ متاسفانه باید ثابت بکنیم که دروغ گفته. یک. دو، اون دروغ باید خیلی خیلی اساسی باشه. نتیجتا کیسایی که شهروندی رو ازشون گرفتند خیلی خیلی محدود و استثنایی هستند و بسیار سخته و محاله که یکی به خاطر یک دروغ از دید کانادا حاشیه‌ای، مثلا نگفته که فرض کن پدرش توی سپاه بوده، فرض کن نگفته اینو تو اپلیکیشنش، پرسیدن نگفته فرض کنید، یا راجب خدمتش دروغ گفته یا هر چی، اینا باعث نمیشه که شهروندی رو بگیرن ازش، ولی ممکنه باعث بشه که تحریم بشه، برای یه مدتی تحریم بشه، یا میشه جلوی شهروندیش رو شاید گرفت. ولی برای که جلوی شهروندی یکی رو بگیری، یا باید عضو ثابت بکنیم که عضو یه ارگان تحریم شده است، یا اینکه خودش دستی داشته در نقض حقوق بشر. خب ثابت کردن اینا میذاره سخته. درسته. جناب ژوبین، شما راجع به تهدیدهای چند لحظه پیش صحبت کردید. در گزارشات رسانه‌های رسمی کانادا بود که قرار بود 3 نفر گروگان گرفته بشن، یا اینکه تهدید برای ترورشون بود. این همزمان بود با موضوعی که در مورد خانم مسیح علی نژاد پیش اومد. شما اطلاعات بیشتری دارین که این داستان چی بود و که هموطنان ما در کانادا یا جاهای دیگه از اطلاعات شما آگاه بشن؟ من اطلاعات زیادی ندارم، فقط میدونم که آژانس اطلاعاتی کانادا سیسس خب تایید کرده که جمهوری اسلامی در کانادا حضور داره، نفوذ داره و امنیت ملی کانادا رو به خطر انداخته. خب این از این بهتر نمیشه، ولی باز هم باز هم اقدام آنچنانی نشده که این مسائل حل بشن. خب بسیار خوب. شما راجع به شکایاتی رو از طرف کسانی که اکیوز شدن یا اینکه تهدید شد، نمیدونم حالا واژه‌ش رو به چطورت بگم، گفتین که شکایت کردن، یعنی از اون کسی که رفته عملی رو انجام داده شکایت کردن. به من نمیخوام اسم ببرم، ولی اخیراً افرادی هستن یا بعد افرادی هستن که حالا در فرودگاه یا در جاهای دیگه میرن و میگن که آقا خانم شما جزء رژیم بودی، نمیدونم این کار کردی اون کار کردی. به نظر شما این کار این افراد درسته، یا اینکه بعد این دو واگذار به اصطلاح گاورمنت، به دولت بکنن که اونا بتونن به کارشون درست برسن؟ آیا این یک ویجیلنتی میشه، یک کاری میشه که ممکنه که سیتیزنشیپ مردم، یعنی اون آرامشی که ممکنه مردم داشته باشن از دست میره؟ خیلی موضوع خیلی مشکلی آدم بخواد جدا بکنه اینو، یعنی یه مقدار آدم احساس میکنه که باید یه کاری انجام بشه، چون ممکنه دولت این کارو نکنه، از طرف دیگه میگه اگر یه همچی کاری انجام بشه ممکنه طرف بیگناه بشه یا هر چی. میخواستم شما به عنوان یک پروفشنال نظرتون، به عنوان یک متخصص در این کارها و آشنایی، نظرتون چی هست راجع به این موضوع؟
نگوید از نظر اخلاقی، خب من شخصا مشکلی نمیبینم، از نظر اخلاقی از نظر من اشکال نداره این کارها، حتی رفتن جلوی مسجد، پرسجویی کردن آدمها، تحقیق کردن، چون میگم پلیس نسبتا قانونش ضعیفه الان، از نظر اخلاقی مشکلی نمیبینم. و میبینیم که خیلی اوقات سالهای بعد قانون تغییر میکنه و حمایت میکنه از اینجور کارها، ولی در حال حاضر این کارها غیرقانونی محسوب میشن متاسفانه، چه اخلاقی باشن چه نباشن. و خب پلیس برخورد میکنه با اینجور مسائل متاسفانه، با اینجور افراد، و میگن که توی قوانین آزار و اذیت هراسمنت محسوب میشه یکی از بندهای قانونینه. اینکه من با صلح و آرامش بتونم نمازمو بخونم به فرض، اگر بحث یکی اینه، خب پلیس میخواد که اون رو تضمین بکنه که اون آدم بتونه نمازش بخونه. اگر از عوامل جمهوری اسلامی کنار من وایستاده داره نماز میخونه، از دید پلیس کانادا این کافی نیست که من بیام نماز جفتشون رو به هم بزنم. از نظر من، از نظر اخلاقی اشکالی نداره، ولی از نظر قانونی اشکال داره. ممکنه قانون عوض بشه، اگه قانون عوض بشه باید سپورت به پلیس 100% همه کارها رو دیگه، چون پلیس اگه فرض کنید سپاه پاسداران به عنوان یک چیز تروریستی، ارگان تروریستی جنایی محسوب بشه نه از دید مهاجرت فقط، خب دست پلیس خیلی باز میشه و اون اعتماد به پلیس بیشتر خواهد بود. ولی در حال حاضر اعتماد به پلیس کمه و مجبورن آدم ها، شاید از دید خودشون یا شاید واقعا از دید اخلاقی، مجبور هستن که بله خارج از قانون عمل بکنن. حتی کاری که من دارم، ما وکلا داریم میکنیم، تا حدودی کاریه که باید یه دولت انجام بده. چرا ما باید اطلاعات جمع بکنیم؟ چرا باید گزارش‌ها رو ما میدونید؟ چرا ما باید همه راستی آزمایی بکنیم؟ مسئله همینه دیگه، همه داریم خارج از قانون عمل میکنیم چون قانون الان ضعیف. بله جناب جوبین، شما در صحبتاتون گفتین که اطلاعاتتون از مردم میگیرین، از ایرانی ها میگیرین، و چگونه مردم با شما تماس بگیرن؟ آیا با همین آدرسی که هست که روی صحنه گذاشتن، مهندس فرزاد گذاشتن، rjubin.law@gmail.com، این .ca کافیه، یا اینکه یک چیز دیگه هست که شما اطلاع میدین که مردم با شما چگونه تماس بگیرن؟ خب باید برید وبسایت stopirgc.com و اونجا اون ایمیل مرکزی رو باید استفاده کرد، نباید از ایمیل شخصی من یا ایمیل کاری وکالت من استفاده کرد. خب اینم خیلی مهمه، حتما از contact@stopirgc.com همون میرن stopirgc.com. بله بفرمایید، بگین که من یادداشت بکنم که اگر بله contact contact بله at stopirgc.com. و دلیلش هم اینه که خب یه نفر مرکزی وجود داره که عضو دفتر من نیست و میتونه و ولی محرمانه هستش، بازم محرمانه هست، توی هممون امضا کردیم و چون بعد اونا فوروارد میکنن به وکلا، فوروارد میکنن دیگه، اون وقتی ایمیل میشه به contact@stopirgc.com، بعد اون به یکی از وکلا، ما 3 تا وکیل فعال هستیم، 4 تا وکیل کارآموز داریم، الان فقط اون 3 تا وکیل هستیم که میتونه اجازه داره که یکی از این گزارشات رو دریافت بکنه. من برای اینکه درست اعلام بکنیم contact@stoprgc.com irgc.com contact contact at sign بعد stop irgc.com که وبسایت تو وبسایت رو تا بری stopirgc.com رو ببینی نوشته اونجا ایمیلمون چیه. حالا من فکر میکنم که اگر جناب فرزاد اینو گرفته باشن میتونن که روی صحنه بذارن و شما تایید بکنین و بتونن که هموطنان بتونن که بله دقیقاً همون دقیقاً همونه نوشته شده. بله بسیار بسیار عالی، خیلی سپاسگزار از جناب فرزاد. در جناب شوبین، شما چه حمایت هایی رو،
چون گفتین که بودجه ندارین و نیاز هست که برای گسترش این کار، چون شما تحقیق که میکنین یه مقدار هزینه هایی رو داره، این طبیعیه، و بعدم رفت آمد داره، نمیدونم کارهای مختلف. شما در چگونه میشه هموطنان به شما کمک بکنن؟ آیا درخواست گوفان میکردین یا یک جایی هست که بشه که هموطنان به شما کمک بکنن؟ درسته. نگوییم مسائل مالی خیلی حساسه، خب، و این خیلی مهمه. پول از کجا میاد؟ فعلا خودمون داریم از جیب میدیم هر خرجی که هست نزدیک به، و بعضی داوطلبانه وبسایت بدون خرج داوطلبانه انجام دادن، هر کاری که میشه داوطلبانه انجام داد انجام میدیم. خیلی چیزها رو نمیتونیم ما انجام بدیم، یه دونه محقق رسمی پرایوت دیتکتیو لازمه، اون خرجش اصلا بیشتره. خودمون اگه میتونیم کار اونا رو انجام بدیم، شرکت های این عوامل رو خودمون اگه بتونیم پیدا بکنیم، خب خودمون میکنیم، و بعضی جاها ما میتونیم، ولی خب یه مخارجی هست. موضوع مالی چون خیلی حساسه، الان آماده نیستیم که اون پایه رو نداریم، که پایه نهادی رو نداریم که قبض بدیم به آدم ها به طور رسمی، باید ثبت بکنیم آژانس رو، و اونو انجام نشده در حال حاضر. البته باز هم میتونیم کمک مالی بگیریم از آدم ها، ولی اونا مستقیما باید پولو بدن به اون محقق یا اون کسی که برای ما خدمه انجام داده. برای چیزی که الان خیلی لازم داریم، تعداد داوطلبان قابل اعتماد هستش که به ما کمک کنن. ما فرض کن که یه اسم داریم و نمیدونیم این عوامل جمهوری اسلامی هست یا نه، نمیدونیم شهروند کاناداست یا نه، و بعضی از این چیزها رو من مثلا یه گزارش محرمانه دریافت میکنم، فقط اسم یکی رو میتونم به یک محقق بدم، بگم که این اسمش اینه، اینم عکسش، اینم نمیدونم توی دانشگاه است یا توی فلان شرکت کار میکنه، و بعد یه سری آدم ها میتونن این یه گزارش برای ما تهیه بکنن، یه گزارش اولیه برای ما تهیه بکنن، بعد ما میریم با اون شاهدمون صحبت میکنیم اگه لازمه، و یا یه گزارش حقوقی تهیه میکنیم از اون گزارش اولیه و میفرستیم برای پلیس یا مرزبان. اون گزارش اولیه که مثلا تحقیقات اینترنتی انجام بشه، یکی بود تمام اسنادش رو اینترنت بود، خب یعنی اون گزارش دهنده نه اسم اون گزارش دهنده لازمه، نه شهادت لازم بود، نه هیچی، نه سند لازم بود، فقط اسم لازم بود، و اسم لازم بود و اینکه نمیدونم کدوم دانشگاه میره. حالا یه لینک هم برای ما فرستادن، ما رفتیم اون یه لینک رو تبدیل کردیم به 10 تا لینک، تبدیل کردیم به یک گزارش ترتمیز، و بعد رفت توی دست وکیل و وکیل اونو تبدیل کرد به یک گزارش حقوقی. اون گزارش اولیه یه سری آدم های قابل اعتمادی میتونن کمک کنن، و توی چیزهای دیگه تو تدارک همین تدارکات خیلی زیادی لازم است، مثلا همین کمک مالی باید ثبت بشه نهاد ما، یکی میتونه این کارا رو برای ما بکنه، اینا چیزهایی که لازمه. ولی یه تیم 20 نفره هستیم الان، هممون مثل زنبور داریم توی وقتهای شخصیمون حتی وسط کارامون داریم کار میکنیم روی این کیسا، ولی بازم نیرو زیاده. حالا هر کسی با ما تماس بگیره ما باش حرف میزنیم و ببینیم چه نقشی میتونه داشته باشه. بله جناب جوبین، شما با افراد دیگه در آمریکا همکاری میکنید، اونا هم در این مورد به خصوص چه کمکی میتونن به شما بکنن و یا شما به اونها بکنین؟ و بعد سوال بعدی در همین رابطه، تماس شما با دولت کانادا، آیا یک اصطلاح یک خط تماسی دارین که مسائلی که پیش میاد یا امور یا انتظامی یا پلیس یا هر چیز دیگه، شما یک خطی دارین که این مطالب رو با اونا مطرح بکنین؟ خب سوال اول، ما یه داوطلب اتفاقا از داخل آمریکا داریم که داره همین کمک میکنه برای تحقیق کردن روی اسامی عوامل رو که بهش میدیم، میره تحقیق میکنه خودش، بعد برای ما میفرسته. یعنی از آمریکا هم حالا باید ببینیم کیان با هم صحبت بکنیم، و خب مسئله امنیتی خیلی مهمه،
تو اینجور کارها باید مطمئن باشیم افراد و گروهی که داریم خیلی مطمئن هستیم. ولی باز هم بوده کسانی که تونستیم ببینیم قابل اعتماد هستن حالا که به ما کمک بکنن، خیلی کمک هم میشه. همون تماسگیری یه چیزای کارایی میشه کرد که اصلا به دور از اسامی و گزارشات ماست، مثل تماسگیری با وکلا تو آمریکا بفرض، و این جور کمک ها میشه کرد. ما چند تا رابط داریم با هم وکلا تو آمریکا، هم وکلا توی ایران، هم وکلا توی اروپا، یعنی همه اینها تماسمون داریم. و ولی خب تماسامون رو باید بیشتر بکنیم. اونها یه ذره عقبن بعضیاشون، البته یکیشون عقب نیست، همه میشناسنش، خیلی از ما هم جلوتره، خیلی گزارشات خوبی از آمریکا میده، ولی برای اینکه همچین نهادی تشکیل بشه دارن سعی میکنن همچین نهادی رو تو آمریکا و اروپا هم تشکیل بدن که بشیم یه نهاد بزرگ یا حداقل ارتباطات قوی تری داشته باشیم و یک سو باشیم یا هماهنگ باشیم. برای روابط ما با دولت کانادا، بله، روابط یعنی خطوط مستقیمی با دولت کانادا داریم، هم با اپوزیسیون کانادا، هم با خود دولت لیبرال چند تا خط مستقیم داریم و با خود پلیس هم یه خط مستقیمی خب داریم، ولی موضوع پلیسی دیگه جواب نمیدن. یعنی یک خطی هست که همه میتونن گزارش بکنن به اون خط، ولی اینجوری نیست که بعدن میگن که مثلا دو هفته دیگه به ما زنگ میزنن بگن که ما بله ما دستگیر کردیم طرف، ما بیرون کردیم، یا مثلا حتی سه ماه دیگه بیان به ما بگن که یک کاری کردن. هیچی فعلا خبری نیست از جوابگوییشون متاسفانه، و به این خاطر ما از خود دولت لیبرال خواستیم که جوابگو باشند. یعنی این گزارشاتی که ما داریم میدیم به اونها داره یه کاری انجام میشه در موردش، و اینو خواستیم مستقیما از نماینده های لیبرال در محلات مختلفی که رای آوردند و اینها، و پروسه متاسفانه خیلی کند بوده تا الان. یعنی هر موقع ما یک چیزی میگیم اونا 10 تا چیز جدید از ما میخوان و یه ذره کندکاری ایجاد میکنن برای ما متاسفانه. بله، سوال آخر من در این مورد به خصوص این است که آیا اخیراً، حالا اطلاعاتی که شما داریم ممکنه بیشتر از دیگران باشه، به خاطر این انقلابی که الان در ایران شروع شده حدود نزدیک 3 ماه و خورده‌ای هست، آیا شما احساس میکنید که تعداد کسانی که از ایران خارج شدن یا دارن میان، حالا جزو رژیم باشن یا نباشن، به نظر شما تعداد بیشتر شده یا اینکه فکر میکنید که نه هیچ فرقی نکرده؟ اکثر کسانی که از یعنی اکثر گزارشات ما در مورد شهروندان کانادا است، کسایی که حداقل 4-5 سال تو کانادا بودن، شهروندیشون رو گرفتن. یعنی یکی از مشکلات اکثر گزارشات ما راجع به آدمایی که اینجا هستن. دو تا کیس داریم که فامیلای خود خامنه‌ای در کانادا فعالیتایی دارن. یکی از اینها به نظر شهروند میاد. یکی از اینها داره از انگار از یه شهروند استفاده میکنه برای کارهای مالیش. به این خاطر خب نمیدونم که داره زیادتر میشه یا همینجوری، معلومه که دارن میان. اسامی ما میگیریم که جدیدند و فراریند، و خیلی گزارشاتی داریم از آدمایی که دارن پولاشون رو خارج میکنن، از ایران میارن به کانادا و شهروند کانادا نیستن و جدیدند، از موقعی که انقلاب شروع شده هستن. ولی آیا این بیشتره یا کمتر از گذشته است؟ نمیدونم، چون اینقدر گذشته زیاد بودن. به هر حال معلومه که ادامه داره این قضیه، ادامه داره. بله. و ادامه خواهد داشت. بله، گفتین که از اقوام خامنه ای در کانادا هستن، و یک گزارش بود که از پسر خانوم خزعلی اینجا در کانادا هم هست، اگر اشتباه نکنم، خانوم خزعلی که معاون رئیس جمهور در قسمت زنان هست، شما اطلاع دارین؟ و ایشون در کارهای اینترنتی کار میکنه و ساخت
وی پی ان و این چیزها، در حالی که در ایران دارن اونا رو چیز میکنن، به اصطلاح جمع و جور میکنن و اجازه نمیدن. اطلاعات شما در این مورد چی هست؟ ما یک میتونم بگم که همه اینو کیس های معروف ما داریم اینا رو، یعنی کسایی که اینجور کیس ها خب خیلی هاشون گزارش شدن دیگه در رسانه های ایرانی، بعضیشون حتی توی رسانه های کانادایی گزارش شدن و نام برده شدن. خب اون نام برده ها همشون رو ما داریم و خب و من کسایی که وابسته به نهاد به اصطلاح رهبری هستن فکر میکنم نزدیک به 7-8 نفرن. بغیر از اونها خانواده خامنه ای، جدا از اونها هم خانواده خامنه ای را ما گزارش داریم، در حال تحقیق اونها هستیم که در کانادا یا فعالیت دارن، حضور ندارن ولی فعالیت دارن، یا اینکه خیلی وقت حضور دارن و ما داریم بیزنس هاشون رو تحقیق میکنیم و هم یعنی اینا هست. من نمیتونم الان نام ببرم چون تحقیقات تموم نشده، ولی تحقیقات که تموم شد دیگه سعی میکنیم که چند تا کیس رو میگم با اجازه گزارش دهنده باید به هر حال یه چیز منتشر بکنیم. یه چیزی که به زودی منتشر خواهیم کرد یه آمار کلیه، اینکه چند نفر شهروند تو گزارشات ما، چند نفر رو ما تو مثلا میتونم بگم 10 تا 20 نفر تو مرحله اجرایی هستند الان توی کار ما. ما در حال تهیه گزارش یا گزارش رو فرستادیم به پلیس یا نزدیکیم، یا اینکه به پلیس نمیخوایم بفرستیم، میخوایم به اداره مالیات بفرستیم، یا اینکه اصلا به هیچ کدوم از اینا نمیخوایم بفرستیم، میخوایم که تحقیقات خودمون رو مثلا پرایوت دیتکتیو بگیریم که ببینیم پولاشون کجاست و تو کدوم کشور هست و اینا. یعنی خیلی مرحله اجرایی رفتن، ولی ما آمار رو خواهیم داد که رهبر مثلا به اصطلاح رهبر چند تا کیس در مورد ایشون هست، چند تا کیس در مورد سپاه هست، چند تا کیس در مورد هوادارانش هست، چند تا کیس توی دانشگاه های اینجا هستند، پروفسورن یا دانشجوان، چند تا کیس تهدید داریم و یا دستگیری داریم، یعنی تهدیدایی که خود اون آدم علیه مردم کانادا کرده و یا فامیلاشون تو ایران بعد دستگیر شدن، و چند تا کیس در مورد اختلاسه و چند تا کیس در مورد پولشویه. یعنی ما میتونیم آمار بدیم و بگیم که کجای کار هستیم. در مورد اسم چاپ کردن و اینها یه ذره بیشتر زمان میبره که به مشکل نخوریم. یعنی الان همه به مشکل خوردن، کسایی که نام بردند از یه نفری، مگر اینکه خیلی مشخص باشه، خیلی کیس قوی باشه، ولی اکثر آدمایی که نام برده میشن میگن ما از عوامل جمهوری اسلامی نیستیم. بعد باید ثابت بکنیم که از عوامل جمهوری اسلامی هستیم. خب ما تو اون مرحله هستیم تا ثابت نشده نمیتونیم، تا یعنی خوب ثابت نشده نمیتونیم که کیس های جدیدی رو یا اطلاعات جدیدی رو بدیم. بسیار عالی. جناب در حال ثابت شدن هست، میتونم بگم که چند تا کیس ثابت شد فرستادیم به پلیس، یعنی اونایی که ثابت شده بود و فرستادیم و به زودی شاید اونا هم اسمشون رو دربیاریم. ما به پایان وقتمون میرسیم. این یک دقیقه و نیم که مونده خواستم که گویانه رو به شما بدم و هر سخنی داریم با بینندگان، هر سوال یعنی موضوعی دارین که میخوان پاس بکنیم به مردم، به ایرانی ها، یا حتی ممکنه این ویدیو به قسمت های دیگه غیر از فارسی زبان ها هم بره، بنابراین اگر هر پیامی داریم خواهش میکنم بفرمایید. خیلی میگونی تمام این گفتگو راجع به چالش های قانونی و نقش وکلا اینا بود. مهم خیلی چیزی، دو تا چیز خیلی مهم خیلی تون میخواستم مطرح کنم، اینه که عوامل جمهوری اسلامی و حتی هوادارانشون الان خیلی ترسیدن. یکی از دلایلی که میرن وکیل میگیرن به پلیس زنگ میزنن اینه که واقعا در کانادا یه پیروزی بزرگیه که در کانادا اینا همشون الان بالاخره ترسیدند. قبلا نمیترسیدند و الان همشون در حال ترسن، جابجایی دارن، پولاشون رو جابجا میکنن، اینو دیدیم، تحت فشارن و این خیلی خوبه. و یه چیز دیگه که میخواستم بگم که خیلی خوبه اینه که خیلی از کیسایی که عمومی نیست، گزارش نشدند، الان دست ما هست
و یعنی آدمهایی دارن به ما گزارش میدن که در گذشته شاید کاری نمی کردن و ولی حاضرن. مردم ایرانی، مردم دلسوز، مردمی که تغییر رژیم میخوان، یک کشور انسان دوست میخوان، دارن، خیلی هاشون دارن همکاری میکنن با ما و تعداد همکاری ها زیاده. یعنی گزارش ها تو هزاراست که گزارش شده به ما و کسایی که با ما دارن همکاری میکنن که یکی رو لو بدن، افشاگری بکنن، خیلی زیاده. از مردم عادی خیلی زیادن که دارن سپاهی ها و جمهوری اسلامی و اینا رو افشاگری میکنن و این باعث ترس عجیبی توی همین عوامل و هوادارانشون شده. یعنی کاری که پلیس باید بکنه مردم ایرانی دارن میکنن، واقعا دارن این فشار رو میارن و دارن که اینا رو میترسونن. میخواستم فقط اینا رو بگم. به انگلیسی هم اگه میخوای من بگم که to English speaking Canadians, to all Canadians, we have about 500 names of individuals that are posing a security threat to Canada and that are imposing fundamentalist rules against the general population. They're engaging in threats, intimidation, and have even caused the torture of family members in Iran. They are engaged in money laundering. Without putting the main ideological backbone of that regime, the IRGC, onto the criminal terrorist list, it is not possible to really meaningfully stop the insecurity in Canada. خیلی ممنون جناب جوبین، وقت ما تموم شد. من خوشحالم که با شما صحبت کردم. امیدوارم که در آتی بسیار نزدیک همراه شما و دیگر دوستانی که با شما همکاری میکنن در همین برنامه شرکت داشته باشیم و بینندگان و شنوندگان ما را آگاه بیشتر بکنید و کمک هایی که نیاز دارین و یا کارهایی که بعد انجام بشه توسط سیتیزن، هم شهروندان، به اطلاع مردم برسانید. خیلی سپاسگزارم که تشریف آوردین، وقت گذاشتین و از شما با همراه با بینندگان این برنامه از با شما به درود میگم تا نشست بعدی با شما. سپاس و بدرود.